دوستا تقریبا کسته هفته و کسته فول میخوای کسته تابو پرا دیگه پیش از ما شاید گو دا 15 منیت است تا که فول تاریک شنه ما تست تست کسته یک ریزه گبی دیگه کسته که برای نوجوانه است در نظر از ما مطلب یک جنرال است یک دو گب است ما میخواستم کسته بگم قدسمو کسته شیر کنم وی است که در این دور که مطلب شما سوشل میدیا که مطلب ما استعمال نه دیال شما خبر هستن که اونا خاص خود یک الگوریتم داره اون تمامیشون خبرن لازم نیست که چای تو بله یوتیوب بری بله فیسبوک بری اینستاگرام بری ما اینستاگرام مطلب استعمال نمونم ما مطلب زیادتر بله فیسبوک و یوتیوب هستم دیگه پلتفرم که شما کسته کار استعمال منین اونا خودشون خبر هستن که خود الگوریتم داره نه بزو الگوریتم ازو کسته مطلب در بنیاد از شما چی سرچ کردن اور سرچ هیستری میگن مطلب شما هر چیز که شما تایپ کردن سرچ کردن در بنیاد از سرچ هیستری که است شما ریلیونت متریال که است شما نشون میده فرض مثال اگر تو ویدیو درباره کوکینگ که تو کنید خالی تو کوکینگ که است نشون میده ویدیوهای کوکینگ که است بوردر نشون میده فرض مثال اگر تو درباره ویدیوی پشیر که است تو کنید خالی ویدیوهای پشیار که است برای تو یا ویدیوی بزور تو کنید خالی ویدیوی بزی اگر فرض مثال تو بگر ما درباره گاڑی گوش سرچ کنی خالی تو ویدیو های گاڑی والا کسته تور نشون میده دیگه امزو خاطر کسته ای مطلب ما هم گفتم کسته ویدیو درباره نوجوانای بریزی کسته شما چیز خوی چیز اهمیت داره این اهمیتی داره که شما کسته باید درباره سرچ کسته بسیار محتاط باشین از خاطر ازی که اگر شما هم خیال آدمای خور کسته شیشتن گوش کردین باز ویدیوهای زنا کسته مسلسل مایه یا مطلب کایای زنا کسته خالی پیش شما مایه دیگه نال فرم سال اگر تو دیگه او چیکار میشه نه که چرکی تو د بنیاد سرچ دیگه تو زمانی سرچ تو اونی خو کدامش کسته پاپولار باز اونی مطلب امو کانتنت که مطلب بل اینترنت است که دستو میرسو کسته محدود میشه بسیار محدود میشه چرکی و سوشل میدیا والا کسته اونا پلتفرم شکسته او مطلب ازیو من خو اینترست است دمانی انزی ایریه بس صرف د بنیاد از اینترست است کسته تور نشو میدن ریزالت کسته باز توم کسته مور کی کنزومونی بزو کسته تو بریز خود حساب کنو که یک بابل کسته جور یا فرسال ده بسیار بد مثاله لیکن کسته ما باید کسته بیدم دیو د زبان اردو کسته مگه کوه کا منډه آدم جوړ میشه مانم چیزه این تمام از ما کسته این خطر برای تمامی از ماست دیگه کوه کا منډه مثال شی مست که مگه یارو دنیا خالان کی کلانه لیکن چرکو منډه کسته صرف پروم خو منیمزو چاهی مانده دیگه مو محدوده خبر است ام قضیه ریزه او که داره دیوالایش کسته یا ریزه سولاخ که داره که از اونجی روشنی روز مایه دیگه او صرف امو دنیا خیال نک پوری دنیا اینه میسته دیگه اینجا مالان که اینترنت قص وسیع است قص کلو معلومات در انواع و اقسام خیالات است دیگه د اینجا یک بلوک مردمه که است ذهنش بسیار محدود میشه یعنی مثلا که است چرکی تو یک خیال که تو داره که تو که سرچ منی یا فرض مثلا یک اینترست که تو داره یک نظریه که تو داره بس تو چرکی امو پلتفرما که است د بنیاد امزو که است تر ویدیو شو منه بس تو خیال نکی یار من نظری که ما دارم می خیالی که ما دارم می سوچ که ما دارم می اینترست که ما دارم اینمی هی صحیح است چرکی تو خین اینترنت هم گوگل هم مرا میرم یوتیوب هم میرم فیسبوک هم چرکم ویدیوهایی که تو غنی اونا تمام شی سپورت نه خیال است تو اینترست است تو دیگه تو که لکایار که میخوانی تمام از چرکی تو اونا که تو سجشن میده بیسد اون اینترست تو میده پس امزو خاطر چرکی تو اکسپوژر از مو کسته د آلترنیت والا کسته خیالایی که مخالف شی است یا مختلف است د زنا کسته بسیار محدود میشه و امزو خاطر کسته خود انسان شخصیت چی بلی معلومات دیگه تو وقتی که مو مطابق زیالانو بسیار کسته تر محدود منه دیگه تو گرد بر تو سلیبریتی های تو سیمیلر خیالات داره مردمای گرد بر تو سیمیلر خیالات داره دوستای که است دیگه تمام از او چیزا که است انسان را که است بسیار محدود منه دیگه امزو خاطر که است یک تریپی که در جور میشه بسیار که است میتن شما رو محدود کنه علم شما رو محدود کنه سوچ شما رو محدود کنه گروت شما رو محدود کنه شخصیت شما رو که محدود کنه پس امزو خاطر که است سجشن از ما است که کوشش کن که سرچ که مونین سرچ خور کسته کوشش کن که متنوع کنین و هر چند دیر بعد کسته بدلی کن موضوعات بدلی کن تاپیگار بدلی کن آدمار بدلی کن حوصله گوش کدوی مخالفین خوردشته باشین یک میشنه تو اون یک آدم یار گپ میزنه
تو شاید گپ خوش نه لیکن مطلب گپش نیه که مطلب گپش غلط نیه، صرف یه درسته که گپ شاید خوش نه حوصله تو نه که یار گوش کنی یار گبایزی که است د دل از من نمیچسبه لیکن حوصله کن گوش بس منیش دربارهش غور کن فکر کن چیش غلطه چیش صحیح است و از خاطر از اینه که مطلب شما اور سپورت نه از خاطر از که مطلب شما خودان خور که است محدود نکن مطلب مو سرچ هیستری شما که است یا مطلب مو الگوریتم که است شمار که است ذهنی شخصیت چم که است محدود نکن یک اینی خیال بود قدمزی که است ما یک ریزه خیالی دیگه هم که است در پالویزی که است ما بگم او که است در بنیادی تجربه از ما است که مطلب ما قد گلوگ آدمایی که ملاو میشم شاید دمی چند دیر که است که ما ملاو شدم بعض آدم‌ها که است کرایس بسیار کٹا یک کلان حادثه که منیل زندگیش که موشه باز مردم‌ها که است مو حقیقت چرکی یک کٹا حادثه او قص کٹا حادثه منیل زندگیش که مو حقیقت زندگی تو بدلی کنه وقتی که دنیای تو بدلی میشه بعض اوقات یک بلوک انسان‌ها رو معاوش کدام که اونا قبول کدو تیار نمیشه که دنیا از نکست بدلیش ده دیگه مزو خاطر اونا چرکی او قبول کدو ایزو خو پینفول دیگه بس انسان کست از درد تانی بس یک ایسه شخص ایسه مطلب نیچر انسان است ایسه فطرت انسان است که کوشش نیار درد محدود کنی از درد تا کنی دیگه ورد انگلیسی میگه کوپینگ مکانیزم کست دیگه مزو خاطر کست بعضی مردم رو معاوش کدم خاص طور پر ما کینسر مریضایی که کینسر است اونا رو معاوش کدم که خدا نخواسته گویش که است که جگرش کینسر یا پنکریاس که مثلا کینسر و کینسرش گرفته د استوغوش که است رسیده که انت استغان رسید یا مثلا زریزو که است انفکشن پیلاوش تر بلی خونش که است رسیده دیگه این حال فر مثال تنزولی ول که تو میرسی بزو خوب کٹا حادثه و قص کٹا حادثه که تو خبر کی ٹیکت مطلب تو علاج خو میت نه لیکن تو جور شدو نداره لیکن بعض مردمان خاطر قبول نمونه اونا که است مور بلی کیمو تریتمنت یا کیموتراپی که است وزو خو دیگه تو خود خبری که کیمو خو مطلب حالت چطور نه دیگه نه مثلا اونا دوایایی که اونا که است مخره زندگی از نار کس بسیار د تلخی تیرنه دیگه وس خاطر زیست که و د استیت دینایل که است که ورمو میگه یعنی مثلا حقیقتی که بدلیش ده یعنی جسم تو دیگه که است و جسم نمانده دیگه د جایزی که تو رو قبول کنی بوری باقی زندگی خسته مطلب درد مرد تو کنترل کنی دل زندگی خور از دل کنی باقی مانده زندگی خور دیگه اون مردم کوشش نکی زری دوایی که است زده بور زده که شاید مو بچاو کنی شاید بچاو کنی دیگه اون باقی مانده زندگی که مانده دیگه مو بسیار د درد و د تلخی و بسیار د سختی تیر میشه د جایزی که باقی مانده خورو که است بیشتر خوب تیر کنه امور که است د بد سے بد که است مونه او ما نمیگم که مثلا چیزی که است از خاطر ازو که ما یک مثال دادم که نه صرف د معامله د معامله فایننس هم که استعمالش کرد بعض مردم من زندگی بسیار گو کٹن نقصان که مونه که زندگیش رو بالکل تبدیل نه او حقیقت را قبول کدوش که است قبول نمونه خدا نخواسته من زندگیشی دیگه عزیز شی که از دنیا از چیزش مره که است دنیاش بدلیم شه بعض که است قبول کدوش که است برای سخت میشه دیگه هر چی قصد که مطلب تو حقیقت را قبول کدو که تایم بگیری هر چی قصد که تو در استیت دینایل بمونی هم قصد که است وقتی طور پر تو شاید درد تو کم شونه لیکن درد که است ممنه دیگه از منیزو برو بدر شدو که است بسیار سخت میشه دیگه ما برای نوجوان دوستا که است صرف که است اینیر گفتم که گرد باید معاشره توخ کن و کوشش کن که از اون مثالا یاد بگیرن بفهمن که یار اگر یک کٹا حادثه چرا هر انسان قچی اگو کار قد تو میشه میتونه شونه انسان که است از منی حادثات که است برو بدر نیست لیکن وقتی اگر خدا نخواسته گو کلان حادثه که موشه که زندگی آدم رو بدلینه یا حقیقت زندگی آدم بدلینه دیگه باید یا که سپورت سیستم داشته باشی که تو رو هلپ کنه که تو زو برو بدر شنی یا که تو خود تو قصد دلیر باشی که حقیقت قبول کنی و نو طرفی چیزا که است کوشش کنی که زندگی خوره نو حقیقت قبول کنی و کوشش کنی که همزونج دیگه استارت کنی یک بهتر زندگی دوستا که است طریق میشه ما درباره این که است میخواستم مزید بگم که است باید واز کنی بسیار خوب تاپیک ایره برای نوجوان دوستا خاص طور پر بسیار مفیده که درباره این موضوع گپ زدش نه لیکن در طریق میشه که است کم یخم درو میشه
همین خاطر ویدیو ارکست اینجا ما همینجا کوشش همینجا بنمونم. لیکن بعضم اگر دوستا یک دزی باره اگر سوال دارین، یکو خیال دارین، یکو بهتر آیدیا دارین، یا حتی که یکو استوری دارین میخواین شیر کنین، ما کست خوشحال میشم. تشکر.